اصلا به پول فکر نکن. نه، من دارم به این فکر میکنم که یه لحظه نگاه کن. اصلا محکم نیست. یکی یه لگد بزنه میشکنه. کی لگد بزنه؟ دزد. بفرما. حالا داری به دزد فکر میکنی؟ بالاخره میترسم دیگه. تو در رو چک کردی؟ کدوم در؟ بابا در خونه دیگه، پس کدوم؟ هم خوب چکش کردم هم قفلش کردم. خوبه. فردا چی میپوشی؟ چرا بلند شدی؟ بشینیم حرف بزنیم. آخه خوابم نمیاد. سر کار نمیری؟ چرا میرم؟ برای چی نرم؟ اگه بیدار بمونی که سر وقت نمیرسی. خیلی که بیدار نمیمونم. دارم سعی میکنم مطمئن شم که این 1 میلیون مال منه. باورم نمیشه، ولی خب برای همین خوابم نمیاد. باورت بشه دانیال، این 1 میلیون مال توه. این پولو بابت کارت بهت دادن. کسی هم به جز تو نمیتونه این پولو داشته باشه. بگو فردا چی میپوشی؟ شلوار آبی تیره و بلیز آبی روشن. اونو که تو عروسی داداش هنوشه پوشیده بودی؟ فکر کنم اون موقع کت پوشیده بودم. نه خیرم. فردا میری برای خودت لباس میخری. دیگه چه مشکلی داری دانیال؟ 30-40 هزار تا هم که خرج کنی هیچی نمیشه، مشکلی نیست. باش. میبینی چی شد؟ از خوشحالی پول بولیزم یادم رفت. فردا از اداره اومدی بگیرش. باش میگیرم. خوابت میاد؟ فکر کنم آره. ماشین نمیخری؟ دارم به همون فکر میکنم. خب با مانتی حرف بزن. برای چی مانتی؟ اگه کم آوردی ازش خستی بخر. خودش که گفت. نمیخوام ریختشو ببینم. یادت نیست چطوری به مش زده بود؟ هرچی شد تقصیر خودت بود. سر این موضوع کوچیک آبرو ریزی کردی. فکر نکردی تو این مسائل اسم من به میاد؟ آره، به این فکر نکرده بودم. هی زنده داشت میکرد. برای همین تو ماشینش نشستم. اینقدر مهربون رفتار میکرد اصلا حس نکردم غریب است. حتما هنوز نخوابیده. برو الان ببینش. ببین راست میگفت یا نه، یا همینطوری یه چرتی پرونده. الان برم؟ آره. مگه ساعت چنده؟ ساعت 12. باشه مگه چیه؟ برو ببینش. حتما بیداره. با هم بیا. من برای چی بیام اونجا؟ بابا کی گفته تا اونجا بیای؟ فقط تا دم در بیا. وقتی هم که رفتم در رو حسابی از پشت قفل کن. باشه قفل میکنم. نخوابی یه وقت. چه حرفایی داری میزنی؟ مگه من خوابم میبره؟ بعدم راستی در که زدم اول بپرس کیه بعدم. باشه میپرسم. تو هم زود برو و برگرد خونه. در رو از داخل قفل کن باشه؟ چیه؟ ماشین تازه چطوره؟ کارتو بگو چیه؟ دارم کارمو میگم دیگه.
این سویچ از دست در رو بذار تو دست من. برای چی؟ ارث باباته؟ یعنی ماشین تو بفروش. بعد کی میخواد بخره؟ من؟ تو؟ باورت نمیشه نه؟ قیمت ماشین تو بگو. 1,200. 900 تا نقد بگیر، 300 تاشم یه ما دیگه. 900 یعنی 900,000 روپیه؟ دارم 900,000 تا رو میگم دیگه. به یه دفعه میخوای 900,000 روپیه بدی؟ از کجا داداش؟ از کجا یعنی چی؟ ببین داداش دانیال، منو گیج نکن. راستشو بگو که داری شوخی میکنی. اصلا نکنه زنداداشو گذاشتی کار کنه. اسم اونو نیار عوضی. بابا کجا اسمش آوردم؟ فقط یادش کردم. برو گم شو و گمشو چیه؟ من اصلا ماشین نمیخرم. حالا کی بهت میفروشه؟ آره اگه زنده‌داش فرستادتت خب فرق میکنه. 300 تا رو اول، 900 تاشم یه ماه دیگه بدین. یه بار دیگه اسم اونو بیاری همینجا رو زمین تیکه تیکت میکنم. ولم کن ببینم. کیه؟ منه. قبول نکرد؟ کجا قبول کنه آخه؟ کلی هم مزخرف گفت. میگه این همه پول از کجا آوردی؟ مگه زنداداش میره سر کار؟ اون از کتکی که بهش زدی ناراحته. تو هم که کم کتکش نزدی. من کتکش زدم؟ چه حرفایی میزنی ها؟ مگه اون کبودی صورت هم یادت رفته؟ یادت نیست چی شد؟ دیدی حالا؟ یادت رفته رو قفل کنی. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.